شاه کبیر تو سفر اصفهان متوجه میشه که آخوندی به نام آیت الله العظمی اصفهانی 5 روز سقط شده ولی دفنش نکردن. میپرسه چرا؟ شاگردای این آخونده میگن که استاد ما دستور فرموده، وصیت کرده که فقط آیت الله اردبیلی نامی بیاد و بشورتش. رضا شاه فریاد میزنه که بیخود کرده، همچین وصیتی کرده، این زنده بوده ویروس تولید میکرده، چه برسه جسدش. بشورید، خاکش کنید. مامور حکومتی موقع شستن متوجه میشن آقا ختنه نکرده. میام به رضا شاه خبر میده. رضا شاه میگه صداشو در نیارید، بذارید آیت الله اردبیلی هم بیاد. آیت الله اردبیلی رو میارن خدمت رضا شاه. رضا شاه میگه لباسو بکن بجون. میگه اعلی حضرت این کارا زشته، در شأن ما نیست، این فعل حرام است، این در اسلام. خفشو بکن ببینم. میکنن لباسا رو، میبینن به به آقا هم. رضا شاه فرمان میده، میگه همه آخوندا باید معاینه بدنی بشن، اصلا ببینیم اینا مسلمون هستن نیستن، اصلا اینا ایرانی هستن نیستن. آقا اینا هم شروع میکنن فرار کردن این ور اون ور. کجا پناهنده میشن؟ از جایی که اومدن سفارت انگلیس. اینم سند تاریخیش. بگیرید قضیه چیه. خواهش میکنم یکم فکر کنید، یکم فکر کنید.